امروز تاریخ 25/404 استفاده از کاور بافتینو بافسان مشکی برای حفظ رطوبت خاک و علف‌های هرز. خیلی مهمه. کاور پارچه سلایه هست که توی تابستون راحت میتونید استفاده کنید. زیر کاور خنکه، چون تنفس به ریشه و زمین خاک میده. خنک هم هست، اما پلاستیک شما توی هوای گرم نمیتونید استفاده کنید. حتی برای زمستون کاور بهتر از پلاستیکه، چون زیر کاور گرمه. پلاستیک و خنک زیر کاور گرمه توی زمستون، توی تابستون خنکه. این خیلی مهمه، همراه با تنفس. همینجور که میبینید راحت گوده هاشو میزنه، سوراخ میکنه که مشخص بشه. اوکی که میبینید. آره، یه تست دوباره بزن. ما این قسمت رو جابجاش میکنیم. خب 50 روزه یعنی نقطه قطع چکون. آره. 50 روز پیش هم اینو کشتیم و آخرین آبی هم که خوردی 10 روز پیشه. درست. وقتی میکنی نرمه، رطوبتش رطوبت از همون ابتدا توی خاک دیده میشه. رطوبت داره، یعنی الان این رطوبت داره. اوکی، عالیه رطوبتش. آب کمی دارن میتونن از این کاور استفاده کنن، کاور بافتین بافستان. آره، این قسمت که جهت مقابل همینه و الان میخوای کاور بکشی، یعنی همین کاور نکشی. این قسمت کاور این قسمت هم یه جاش امتحان کنید. همونجور که میبینید این هم همون یه قطره چکونی که وجود داشته. ما دقیقاً زیر همون قطره چکونی با شعاع پرتاب آفتاب. درست. اصلا کار نمیکنه. هیچ رطوبتی در نزدیکمون نیست. درست. نه خیلی سفته، خشک معلومه. شاید بخوایم برسیم به اون رطوبتی که او بره با آب بدیم.